حالات من سیرت الخمینی، برگزیده های نور از زندگی خمینی، حالات العبادی و المعنویه، در عبادت و معنویت خمینی، جزء 4 این کتاب، این 5 مجلد همگیش، طبع مکتبت مؤمن قریش، نوشته غلام علی رجایی، طبع دارالاسلامیه در بیروت لبنان، صفحه 315. قمنا بالثوره لکی ندرس الفصوص. آقای خمینی میگوید که ما انقلاب کردیم که فصوص الحکم را در بین مردم ترویج بکنیم. قالت السیده طباطبایی یوما، خانم و همسر احمد خمینی فاطمه طباطبایی یک روز گفت پیش خمینی کتاب فصوص را میخواندم. پس سید احمد خمینی وارد شد. خمینی به احمد گفت ما انقلاب کردیم که درس بگوییم و درس بخوانیم. کتاب فصوص را قبل از کتاب جامع المقدمه، اصل مطلبشان چی بود؟ مردم را بیشتر کافرتر بسازند. در اینجا هم اعتراف کرده که اصل انقلابشان به خاطر همین ترویج افکار ابی بکر ابن عربی